به نام خداوند جان و خرد. مقاله‌ای داشتم من در سال 77 با عنوان نگاهی بر آثار حسن دهلوی و تأثیر سعدی هندوستان بر حافظ که در کتاب ماه ادبیات منتشر شده بود. دوستان خواستند که این مقاله رو بازخوانی کنم و اطلاعاتی رو به اون اضافه بکنم. این طرز شیوه حسن است، در نه پیش از این چندین شکر به عرصه هندوستان نبود. یکی از بزرگان شعر و ادب فارسی که مورد کم‌مهری ایرانیان قرار گرفته، حسن دهلوی، شاعر نیمه دوم سده هفتم و اوایل سده هشتم هست. ایشون در بدایون هندوستان به دنیا اومده و از دوستان بسیار نزدیک امیر خسرو دهلوی بوده. اینکه ایشون رو سعدی هندوستان نامیدن در تذکره ها از ارادت فراوان و شباهت سبک غزلیاتش به سبک سعدیه، همان گونه که خودش هم اشاره کرده. حسن گلی ز گلستان سعدی آورده است که اهل دل همه گلچین آن گلستانند. و در جای دیگه فرموده که در خم معنی حسن را شیره نو ریخت عشق، شیره از خمخانه مستی که در شیراز بود. دیوان حسن دهلوی برای اولین بار به صورت انتقادی در سال 1152 تصحیح شد و به شکل چاپ سنگی در حیدرآباد دکن در هندوستان منتشر شد و در ایران این اتفاق نیفتاده بود تا اینکه در سال 1183 انجمن آثار و مفاخر دیوان ایشون رو منتشر کرد. این دیوان که تصحیحش کار بنده بوده، سابقا در سال 77 رساله کارشناسی ارشدم بوده در رشته زبان و ادبیات فارسی که به راهنمایی دکتر مظاهر مصفا و خانم دکتر امیربانوی کریمی به پایان رسیده بود. خب ایشون بجز دیوان و غزلیات آثار دیگه‌ای هم دارن که به برخی از اونها هم اینجا اشاره خواهم کرد. بجز غزل که قالب اشعار حسن دهلویه، یکی از ابتکاراتی که ایشون به زبان فارسی انجام داده پرداختن به موضوع ساتی هست. ساتی موضوعیه که و رسمیه که در هندوستان رایج بوده و برای اولین بار حسن دهلوی اون رو به نظم فارسی در آورده و در این باره هم برای دانشنامه زبان و ادب در شبه قاره مقاله‌ای نوشتم من که اونجا عزیزان میتونن مراجعه بکنند. این رسم از این قرار بوده که زن یا مردی که فوت می شده، اون همسرش موقعی که میخواستن جسد ایشون رو بسوزونن می اومده و به صورت داوطلبانه خودش رو در آتش می افکنده. این اتفاق به صورت واقعی و حقیقی در هندوستان رایج بوده و به این شکل بوده که همیشه مرد اگر میمرده زن خودش رو در آتش میافکنده، که نمونه اون رو در یکی از نقاشی های کاخ 40 ستون اصفهان هم داریم که گاهی در ایام نزدیک به نوروز با عنوان نقاشی چهارشنبه سوری در فضای مجازی دیدم من، اما مربوط به همین رسم ساتی کردن هست که پشت یک تپه آتشی در واقع برپا کردند و عده‌ای در حال ساز زدن هستند و اون زن رو که طبیعتاً ترسیده تشویق و تهییج میکنن که بره و خودش رو داوطلبانه در آتش بیفکنه و معتقد بودن که اگر این اتفاق نیفته اون شخص در تناسخ بعدی دچار مشکل میشه و اگر کسی از این کار تن میزده و این کار رو انجام نمیداده معمولا از جامعه طرد میشده و این رسم رو چند بار ممنوع کردن، از جمله اکبر شاه و همچنین در دوره حکومت انگلیسی ها بر
هندوستان، اما تا همین اواخر هم این رسم در روستاها برخی جاها به هر حال رایج بوده. این مثنوی رو حسن دهلوی با این بیت دلا تا چند این آسایش خاک به پاکی یاد کن از حضرت پاک شروع کرده و اسمش رو عشق نامه گذاشته. بعد از حسن دهلوی حدود 20 نفر هم از شاعران زبان فارسی این در واقع سنت و رسم رو به شعر در آوردند. اما ویژگی خاصی که کار حسن دهلوی داره این هست که در اینجا داستان رو برعکس کرده، چیزی که خود هندی ها رو هم شاید به تعجب واداره و بار اول که من خدمت آقای دکتر شریف حسین قاسمی این رو عرض کردم تعجب کردن، گفتن اصلا ممکن نیست و اینها، اما بعد با مطالعه متن مثنوی دریافتن که بله این اتفاق افتاده و برای اولین بار حسن دهلوی ضمن اینکه این سنت رو داره به شعر فارسی در میاره اما داستان رو هم برعکس کرده به این صورت که اون در واقع دختر میمیره و موقع سوزوندن این عاشق داوطلبانه میخواد خودش رو در آتش بیفکنه. در پایان داستان اشاره میکنه که محبت لوح بود و عشق خانه، از آن نامش نهادم عشق نامه. نمودم اندرین چندین تفکر، سواد یک شبه بود این همه در. به سال 700 این در شد نموده، دوشنبه قره ذوالحجه بوده. چو در نظم آمد این ابیات دلکش، شمردم حاصل آمد 606. نه از خود کردم این افسانه منظوم، که مشهور است این قصه در آن بوم. نمونه هایی از ساتینامه های پس از حسن دهلوی رو هم توسط اهلی شیرازی، نوعی خبوشانی، بزمی دهلوی، حتی وارسته هندی، مجرم کشمیری هم داریم که از سده های 10 تا 13 هجری هستند و نام برخی از اینها هم همون مثنوی ساتینامه است. به جز کسانی که در این باره داستان‌های پرداختند، بسیاری از شاعران زبان فارسی این رسم و سنت رو ستودند و اونو نشانه وفاداری همسر به جفت خودش دونستند. از جمله امیر خسرو در جایی میگه خسروا در عشق بازی کم ز هندوزن مباش، که از برای مرده سوزد زنده جان خیش را. جان فدای دوست کن کم زان زن هندو نه ای، که از وفای شوی در آتش بسوزد خیش را. به جز این آثار حسن دهلوی کتابی هم داره با عنوان فوائد الفؤاد که شامل گفتار و تقریرات پیر طریقتش یعنی نظام الدین اولیاء چشتیه که در بین سالهای 707 تا 722 به رشته تحریر کشیده و ملفوظات نظام الدین رو مکتوب کرده و از این جهت به هر حال یک کار خیلی فوق‌العاده است. خب اینجا یه مقدار بحث رو کوتاه میکنم که عزیزان خسته نشن و میرم سراغ بحث تأثیر حافظ از حسن دهلوی. مستحضرن دوستان که در مقدمه حافظنامه استاد بهاءالدین خرمشاهی حدود 17 شاعر که بر حافظ تأثیر گذاشتند و حافظ مصرعها، ابیات یا ردیفهای شعری یا اوزان و مضامینی از اونها رو برداشته و یادی هم نکرده رو ایشون یادآوری کردن که برخی از اونها خب بسیار خواندنی و ارزشمندند. بر اثر خوندن اون مقدمه به ذهن من رسید که حسن دهلوی رو مقایسه کنم با حافظ و تأثیراتی که حافظ طبیعتاً از ایشون داشته رو اینجا بیان کنم. میدونیم که حافظ حتی از شاعرای بسیار گمنام هم ابیاتی رو برداشته که اینجا به هر حال واردش نمیشیم. در غزلی حافظ داره که عزیزان همه آشنااند باهاش: شکر شکن شوند همه طوطیان هند،
زین قند پارسی که به بنگاله می رود. طی مکان ببین و زمان در سلوک شعر، کین طفل یک شبه ره یک ساله می رود. خب در این ابیات از غزل حافظ که کمتر ندیدم من در شروع بهش پرداخته باشند، تلمیحی به حسن دهلوی هست. میدونیم که امیر خسرو دهلوی و حسن دهلوی رو طوطی هند دونستند و این لقب رو در تذکره ها به اونها دادند و اونجایی که میگه کین طفل یک شبه ره یک ساله یا ره 100 ساله میرود، اشاره به حسن دهلوی هست که تا اواسط عمر خودش اهل شعر و شاعری نبوده و در تذکره ها اومده که یک باره تحت تأثیر نظام الدین اولیا که به صورت حکایتی در تذکره ها ذکر شده دچار تحولاتی میشه و به عرفان و تصوف روی میاره و شروع به شعر و شاعری میکنه. این که طوطی از لقب‌های دوره زندگی حسن بوده خودش اشاره میکنه، در جایی میگه مرا که طوطی باغ لطافت هست لقب، شده ز مائده شکر دوست شکرچین. و در جای دیگه هم میگه منم حسن که شدم طوطی سخنگویت، تویی که هم شکر و هم شکرستان منی. خب در اینجا ابیاتی رو که به نظرم اومده در مضمون، در ردیف، در وزن یا در عبارات حافظ تحت تأثیر اون بوده و مطالعه کرده و جالبه که ما تا سال 83 که دیوان حسن دهلوی رو در ایران چاپ شده نداشتیم و بسیاری از ادبا و دانشجویان با ایشون آشنا نبودند، اما در قرن هشتم ابررند شیراز حافظ که تقریبا هم دوره با حسن دهلویه، چون حسن دهلوی 738 فوت کرده که در واقع دوره تولد یا میشه گفت خردسالی حافظ بوده، اما تونسته به هر حال به دیوان ایشون و حسن دهلوی دسترسی پیدا کنه و به همین جهت گلچینی کنه، برخی از مضامین ایشون رو در آثار خودش استفاده کنه. مثلا در جای حسن میگه در موسمی که سنگ ز لاله نشان گرفت، داغی چو لاله بر دل خونین نشانده ایم. و حافظ داره چون لاله می مبین و قدح در میان کار، این داغ بین که بر دل خونین نهاده ایم. در بیت دیگه حسن میگه وگر از زمزمه عشق تو در نفخه صور، نیم بانگی شنوم رقص کنان برخیزم. و حافظ داره در سر تربت من با می و مطرب بنشین، تا بگوید ز لحد رقص کنان برخیزم. باز بیت دیگه داره حسن میگه باغبانا کجی و راستی من منگر، هم بران شکل که می پروریم می بالم. و حافظ گفته من اگر خارم و گر گل، چمن آرایی هست که از آن دست که می پروردم می رویم. یا مکن در این چمنم سرزنش به خود رویی، چنان که پرورشم می دهند می رویم. و بیت دیگه داره حسن دل فدای دوست کردم جان به هم، جان خوش است الحق ولی جانان به هم. نیکوان هستند لیکن آن تو راست، خط و خالی بوالعجب با آن به هم. که حافظ آورده دردم از یار است و درمان نیز هم، دل فدای او شد و جان نیز هم. این که میگویند آن خوشتر ز حسن، یار ما این دارد و آن نیز هم. از این آنی که حافظ صحبت میکنه و بسیار در واقع پرمعناست و اینجا فرصت و مجال ورود به اون رو نداریم، حسن پیش از ایشون صحبت کرده نیکوان هستند لیکن آن تو راست. اینکه این آن چی هست بسیار بحث جذابیه که در فرصت دیگه‌ای بهش خواهیم پرداخت.
بیت دیگه داره حسن دهلوی: 1000 بار همی مردم از فراق، ولیک مرا امید وصال تو داشته است صبور. و حافظ میگه مرا امید وصال تو زنده می‌دارد، وگرنه هر دمم از هجر توست بیم هلاک. و بیت دیگه داره حسن: بیا که بر سر خوبان شهر شاه تویی، چو غنچه در صف گل صاحب کلاه تویی. و حافظ فرموده تویی که بر سر خوبان کشوری چون تاج، سزد اگر همه دلبران دهندت باج. و بیت دیگه از حسن: هم یار به دست آمد هم کار فراهم شد، المنة لله که این هم شد و آن هم شد. و حافظ فرموده دیدار شد میسر و بوس و کنار هم، از بخت شکر دارم و از روزگار هم. در جای دیگه حسن بیتی داره: چندین چه می کنند ز نالیدنم عجب، گر کوه از فراق بنالد عجیب نیست. و حافظ گفته گر سنگ از این حدیث بنالد عجب مدار، صاحب دلان حکایت دل خوش ادا کنند. بیت دیگه داره حسن: راهی دراز و منزل مقصود ناپدید، نی رهبری نه قافله پیدا کجا روم. و حافظ فرموده گرچه منزل بس خطرناک است و مقصد بس بعید، هیچ راهی نیست کان را نیست پایان غم مخور. بیت دیگه داره حسن: گلها همه باز آمد وقت است که بازآیی، جان بی تو نمی پاید چندین چه همی پایی. و حافظ در غزل معروفش فرموده ای پادشه خوبان داد از غم تنهایی، دل بی تو به جان آمد وقت است که بازآیی. این وقت است که بازآیی عبارتیه که احتمالاً تحت تأثیر حسن دهلوی بوده. بیت دیگه داره حسن: بود گهی که سر گیسوی تو باز کنم، برای وصل تو از وی شبی دراز کنم. و حافظ فرموده معاشران گره از زلف یار باز کنید، شبی خوش است بدین وصلش دراز کنید. بیت دیگه داره حسن: ای نقش خوب از تو شکایت نمی کنم، بر ما هر آنچه می رود از نقش بند توست. که همین مضمون رو حافظ آورده: چه جای شکر و شکایت ز نقش نیک و بد است، چو بر صحیفه هستی رقم نخواهد ماند. و آخرین شاهدی که اینجا عرض میکنم که بیش از این دوستان رو خسته نکنم، حسن آورده که اندر غم توام سر و سامان چه حاجت است، چون دردم از تو باشد درمان چه حاجت است. که حافظ فرموده خلوت گزیده را به تماشا چه حاجت است، چون کوی دوست هست به صحرا چه حاجت است. به هر حال بحث بر این هست که حسن دهلوی بر حافظ تأثیر گذاشته. اینکه حافظ از شعرای بسیاری که برخی مثل ناصر بخارایی و دیگران چندان مشهور هم نیستند تأثیراتی داشته و گاهی بیت رو عیناً یا با تغییر یک واژه دو واژه در غزلیات خودش آورده. به هر حال بحث بسیار جالبی هست و اینکه آیا اینها سرقت ادبی محسوب میشن یا به این دلیل که حافظ شاعر بزرگی هست و تونسته اینها رو زیباتر از پیش کنه هیچ اشکالی بر ایشون وارد نیست. بحث هایی که دامنه دار هستند و اساتید و بزرگان در بابش صحبت هایی کردند. از جمله نکاتی که در باب حافظ میگن بیت مدحی رو بعد از بیت تخلص آورده، به این جهت که اگر کسی خواست بیت مدحی رو حذف بکنه لطمه‌ای به غزل وارد نشه و اون بیت بعد از بیت تخلص باشه. این کار رو هم حسن دهلوی پیش از حافظ انجام داده.
به هر حال ویژگی های بسیاری هست در سروده های حافظ که اگر نیک بنگریم متوجه میشیم که سابقه دارند و در شعرهای پیش از ایشون هم در واقع تکرار شده و یا به عبارتی حافظ از اونها این مضامین رو وام گرفته و به شکل بسیار زیبا و فوق‌العاده‌ای تونسته درشون بیاره. مزار حسن دهلوی در اورنگاباد هند هست، منطقه به اسم خلدآباد که سالها قبل با دوستان سفری کردیم و رفتیم سنگ مزار رو و مزار رو اونجا دیدیم. در نزدیکی قلعه‌ای به نام قلعه دولت آباد یا قلعه دیوگیر ایشون با امیر خسرو دهلوی هم دوره بودند و هر دو شاگرد نظام الدین اولیا بودند. موقعی که نظام الدین اولیا از دنیا میره در دهلی ایشون رو در منطقه‌ای که امروزه هم زیارتگاه هست به نام درگاه نظام الدین به خاک میسپارند و با یه فاصله اندکی که امیر خسرو از دنیا میره ایشون رو هم در کنار پیر خودش نظام الدین به خاک سپردن. هر دوی اونها الان در دهلی مدفونند. اما بعدها که پایتخت رو تغییر میدن و از دهلی به اورنگاباد میارند سبب میشه که حسن دهلوی در سال 738 در خلدآباد در نزدیکی قلعه دولت آباد یا دیوگیر به خاک سپرده بشه و به هر حال از پیر خودش و دوست و یار و همکلاسش امیر خسرو دهلوی تا اندازه‌ای دور باشه و فاصله بگیره. در بسیاری از تذکره های کهن جامی و دیگران لطافت غزل افراد رو به جای اینکه با سعدی مقایسه کنن گفتن این غزل این شخص در لطافت شبیه به غزل‌های حسن دهلوی هست. به هر حال عزیزان رو توجه بیشتری میدم به مطالعه غزلیات فوق‌العاده حسن دهلوی و کوشیدم من در اینجا بخشی از اهمیت ایشون رو در حوزه فرهنگ و زبان فارسی و همینطور آوردن فرهنگ و سنت‌هایی از هندوستان و به نظم کشیدنش در زبان فارسی رو برای عزیزان شرح بدم. تندرست و شادکام باشید. بدرود.